اشتهای ملا. روزی ملا به زنش گفت من به حمام می روم، برای صبحانه آش بپز. زن قبول کرد و ملا به حمام رفت. زن آش بسیار خوبی پخت، اما چون آش بسیار خوشبو و خوشمزه شده بود، خودش شروع به خوردن کرد. پس از مدتی زن متوجه شد تمام آشها را خورده است. او ظرف آش را پنهان کرد و منتظر ملا ماند. سرانجام ملا از حمام برگشت و گفت که خیلی گرسنه است و از زنش خواست غذا را بیاورد. زن به ملا گفت عزیزم، تو حالا خسته ای و بهتر است استراحت کنی. ملا قبول کرد و به روی زمین دراز کشید و چون خسته بود خوابید. زن ملا مقداری از آشها را که در ظرف باقی مانده بود دور دهان و ریش ملا مالید. ملا از خواب بیدار شد و گفت زن برو و آش را بیاور که خیلی گرسنه هستم. زن جواب داد تو همین یک ساعت قبل که از حمام بازگشتی یک دیگ آش را خوردی و هنوز هم آثار آن بر دهانت باقی مانده است. ملا دستی به روی دهان و ریش خود کشید و وقتی سبزی ها را دید با تعجب به زنش گفت عجیب است، چرا اینقدر گرسنه هستم؟ حتما اشتهایم زیاد شده است. روزی ملا به زنش گفت من به حمام می روم، برای صبحانه آش بپز. زن قبول کرد و ملا به حمام رفت. زن آش بسیار خوبی پخت، اما چون آش بسیار خوشبو و خوشمزه شده بود خودش شروع به خوردن کرد. پس از مدتی زن متوجه شد تمام آشها را خورده است. او ظرف آش را پنهان کرد و منتظر ملا ماند. سرانجام ملا از حمام برگشت و گفت که خیلی گرسنه است و از زنش خواست غذا را بیاورد. زن به ملا گفت عزیزم، تو حالا خسته ای و بهتر است استراحت کنی. ملا قبول کرد و به روی زمین دراز کشید و چون خسته بود خوابید. زن ملا مقداری از آشها را که در ظرف باقی مانده بود دور دهان و ریش ملا مالید. ملا از خواب بیدار شد و گفت زن برو و آش را بیاور که خیلی گرسنه هستم. زن جواب داد تو همین یک ساعت قبل که از حمام بازگشتی یک دیگ آش را خوردی و هنوز هم آثار آن بر دهانت باقی مانده است. ملا دستی به روی دهان و ریش خود کشید و وقتی سبزی ها را دید با تعجب به زنش گفت عجیب است، چرا اینقدر گرسنه هستم؟ حتما اشتهایم زیاد شده است.